سلام به همه دوستای کنم، خیلی خیلی خوش اومدیم به چنل یوتیوب من. من راکسانا قائمی هستم، 7 ساله که در زمینه کاشناخون و آموزش کاشناخون فعالیت دارم و الان تصمیم گرفتم با ساختن ویدیو برای شما عزیزان تجربیاتمو در اختیارتون بگذارم. قبل از اینکه ویدیومون رو شروع کنیم حتما چنل یوتیوب منو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید. بریم بیاین که ویدیومون رو شروع کنیم. امروز اومدم در رابطه با دو تا مبحث، یکی چجوری از ناخن‌های طبیعی خودمون مراقبت کنیم و دومی اینکه چجوری از ناخن‌های کاشتمون مراقبت کنیم باهاتون صحبت کنم. خب تو مرحله اول میخوام در رابطه با مراقبت‌های ناخن طبیعی باهاتون صحبت کنم. نکته اول این که دوستای خوشگلم به هیچ عنوان از سوانهای زبر قدیمی استفاده نکنید. به جای اونا بیاین از این سوانهای شماره دار استفاده کنید. شماره 150 و 180 برای ناخونهای طبیعی مناسب هستن. این سوانها آسیب نمیرسونن به ناخونمون. اما سوانهای زبر قدیمی یه سری شکافای ریزی روی نوک ناخون ایجاد میکنه که بعد از مرور زمان ناخونمون شکننده میشه و زیباییشو از دست میده. به جای اونا از این سوانها تهیه کنید. این سوانها رو میتونید داخل لوازم آرایشی یا جاهایی که لوازم کاشت ناخون میفروشن تهیه کنید. سوان 150 یا 180. من نکته دوم، از روغنهای تقویتی استفاده کنید. روغن درخت چای و روغن جوانه گندم خیلی خوبن برای ناخون. میتونید یه مقدار روی انگشتتون بزنید و دور ناخونتون ماساژ بدین و بعد از 10 دقیقه تا 15 دقیقه که روی ناخونتون موند میتونید به کارتون ادامه بدین، حالا یا شستشو یا هر کار دیگه دارید نکته انجام بدید. دوستای گلم به هیچ عنوان کاشت ناخون، جلیش ناخون، لاک معمولی رو از روی ناخوناتون نخراشید. شما وقتی این ناخوناتون رو لاکشو یا جلیششو یا کاشتشو میخراشین یا میکنید آسیب خیلی جدی به صدف ناخونتون میرسونید. برای اینکه بخواید لاک معمولی رو پاک کنید خب باید از آستون استفاده کنید و برای ریموو ژل یا ریموو کاشت ناخون حتما به کسی که تخصص این کار رو داره ناخوناتون رو بسپارید. یا اینکه میتونید خودتون تو خونه هم یه سری آموزش هستش که من توی ویدیوهای آینده در اختیارتون میذارم، خیلی راحت ناخوناتون رو ریموو کنید. اما اگر مهارتش رو ندارید و بلد نیستید به هیچ عنوان انجامش ندین، ریموو نکنید داخل خونه. حتما به کسی که تخصصش داره این کار رو بسپارید. نکته چهارم، حتما از دستکش استفاده کنید. دوستای گلم از دستکش استفاده کردن باعث میشه که ناخوناتون حین کار با مواد شوینده آسیب نبینه. موادهای شوینده شیمیایی هستن و آسیب خیلی جدی به ناخوناتون میرسونن. پس بیاین از دستکش استفاده کنید تا ناخونامون آسیب. و در آخر دوستای گلم، اگر ناخونای شکننده ای دارین و از این مورد خیلی ناراحتین از خیار استفاده کنید. خیار سرشار از ویتامین های نظیر C, A, E, B1, B2, B3 و حاوی کلسیم و آهنه. کافیه 5 دقیقه ناخوناتون رو در عصاره آب خیار خیس کنید. خب تا اینجا این ویدیو، اگر سوالی یا هر چیزی که دوست داشتین آموزش ببینید یا هر نظری که داشتین حتما داخل کامنت به هم بگید و من در ویدیوهای آینده بهشون پاسخ میدم. خب بریم سراغ مرحله دوم که میخوام در رابطه با مراقبت از کاشت ناخون باهاتون صحبت کنم. نکته اول این که با ناخوناتون کار نکنید. دوستای گلم وقتی ناخوناتون رو کاشت میکنید با ناخونتون دیگه نباید کار کنید. به جای اینکه از ناخونتون کار کنید شما باید با اینجاهای انگشتتون یا اینجای انگشت یا بغلای انگشتتون کار کنید. شما وقتی دکمه آسانسور رو میخواین بزنید نباید با ناخونتون کار کنید، یا در بطری نوشابه رو میخواین باز کنید نباید با ناخونتون این کار رو انجام بدید، چون این کار باعث میشه ناخوناتون یا بشکنه یا هوا بگیره. پس بیاین این کار رو انجام ندید. نکته دوم، وقتی ما کاشت ناخونم میکنیم حتما باید از دستکش استفاده کنیم، چون همونطور که مواد شوینده برای ناخونهای طبیعیمون مضر هستش، برای کاشت ناخونم ضرر داره. نباید این کار رو انجام بدیم چون ناخونامون رو سست میکنه. نکته سوم، از آب و رطوبت زیاد
دوری کنید. آب و رطوبت زیاد باعث هوا گرفتن ناخن میشه و دوباره ناخناتون سست میشه، کنده میشه. پس از آب و رطوبت زیاد هم استفاده نکنید. و نکته چهارم این که از آستون استفاده نکنید موقعی که کاشت ناخن دارید. آستون باعث میشه مواد کاشت ناخنتون شل بشه یا هوا بگیره و آسیب برسونه به کاشت ناخنتون. شما وقتی کاشت ناخون دارید به هیچ عنوان نباید از آستون استفاده کنید. و در آخر یادتون نره حتما چنل یوتیوب من رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و براتون مفید بوده باشه. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار تا ویدیو بعد.